به یکی دیگر از مجموعه‌های آموزشی گروه شورتکاتس خوش اومدین. نرم افزار فتوشاپ یکی از معروفترین و حرفه‌ای‌ترین نرم افزارهای گرافیکیه که کاربردهای مختلفی برای عکاسان، طراحان، گرافیست‌ها، ویدیوگرافیست‌ها و طراحان سه‌بعدی داره. برخی از این قابلیت‌ها رو با هم ببینیم. تغییر رنگ با تکنیک‌های مختلف، برش عکس‌ها و طرح‌ها، اصلاح خرابی‌های تصاویر و حذف نویز، ترکیب چند تصویر با هم، ایجاد متن با جلوه‌های ویژه و ایجاد افکت‌ها و فیلترهای خاص بر روی تصاویر. هدف ما در این مجموعه آموزش این نرم افزار به صورت کاربردی برای طراحان و گرافیست هاست تا در پایان این مجموعه به راحتی بتونن از نرم افزار استفاده کنن و از طراحی لذت ببرن. قبل از شروع آموزش لازمه با فرمت‌های مختلف تصاویر آشنا بشین. شناخت فرمت هر عکس با شناسایی پسوند اون امکان پذیره. متداول‌ترین فرمت‌ها عبارتند از JPG یا اصطلاحاً JPEG که هنگام ذخیره تصاویر در این فرمت میتونیم با تغییر کیفیت حجم فایل رو پایین بیاریم. توجه داشته باشین که حتی در بهترین کیفیت ذخیره سازی در این فرمت ما باز هم مقداری افت کیفیت داریم. پس باید هنگام استفاده از این فرمت خیلی دقت کنیم چون با هر بار باز کردن، تغییر و ذخیره با فرمت JPEG درصدی از اطلاعات تصویری از بین میره. فرمت بعدی تیف که فرمت شناخته شده چاپه و مزیت اون اینه که میتونه تصویر رو به صورت لایه‌ای هم ذخیره کنه. بعداً در مورد لایه ها مفصل توضیح میدم. فرمت بعدی PSD که استاندارد ذخیره سازی تصاویر در فتوشاپه. دقت کنید که نوع فشرده سازی در این فرمت باعث افت کیفیت تصویر نمیشه که به همین خاطر معمولاً حجم فایل ها در فرمت PSD خیلی بالاه. فرمت بعدی PNG که بیشترین کاربردش در ذخیره سازی تصاویر با نواحی شفاف برای وبه. فرمت بعد فرمت معروف PDF که یکی از بهترین ها برای ذخیره سازی و ارسال فایل برای چاپ و همچنین میتونه لایه ها رو هم در خودش ذخیره کنه. نکته دیگه ای که باید براتون توضیح بدم اینه که نرم افزارهای گرافیکی به دو دسته کلی وکتور یا برداری و رستر یا پیکسلی تقسیم بندی میشن که فتوشاپ با اینکه امکانات وکتور هم داره اما از دسته دومه یعنی رستر. در نرم افزارهای رستر چون بر اساس پیکسل ها عمل میکنن با زوم یا بزرگنمایی زیاد روی تصاویر میتونیم پیکسل های تشکیل دهنده تصویر رو ببینیم و در بزرگنمایی های زیاد تصاویر دچار افت کیفیت میشن. البته راهکارهایی برای رفع این مشکل وجود داره که در بخش‌های بعدی به اونا خواهیم پرداخت.